در دل زمین جایی در شمال روسیه پروژه‌ای آغاز شد که هدفش فقط حفاری علمی بود، اما خیلی زود تبدیل شد به یکی از ترسناکترین و مرموزترین ماجراهای قرن. در عمق 12 کیلومتری زمین، جایی که هیچ انسانی تا اون موقع نرفته، صداهایی شنیده شد، صدایی که با عقل جور در نمی اومد. ناله‌ها، جیغ‌ها، فریادهای انسانی اما وحشت انگیز. انگار هزاران روح در حال عذاب بودند. این صدای اعماق زمین بود یا چیزی فراتر از اون؟ بعضیا گفتن این صدا از جهنم می اومد. بعضیا هم باور نکردن. اما یه چیز مشخصه. بعد از اون شب دیگه هیچ چیز مثل قبل نبود. داستان دروازه جهنم فقط یه شایعه نیست. پشتش واقعیت‌های علمی، پروژه تاریخی و یه عالم سوال بی جواب خوابیده. سفر به اعماق زمین تا مرز ترس و افسانه. داستانی از دل خاک، از جایی که میگن دروازه جهنم اونجاست. یه پروژه علمی، یه سوراخ خیلی عمیق، یه سری صداهای عجیب و یه شایعه ترسناک که میگه دانشمندها جهنم رو حفر کردن. حاضری بری با ما تا ته این ماجرا، تا عمق 12 کیلومتری زمین؟ اما ماجرا از کجا شروع شد؟ همه چیز از رقابت بین دو ابرقدرت شروع شد، شوروی و آمریکا. در دوران جنگ سرد همه چیز تبدیل به مسابقه شده بود. یکی میخواست زودتر بره فضا، اون یکی میخواست بمب قوی‌تری بسازه. اما یه رقابت عجیب هم در جریان بود که کمتر کسی بهش توجه میکرد. رقابت برای رسیدن به مرکز زمین. آمریکا پروژه‌ای راه انداخته بود به نام پروژه مهل که هدفش حفاری عمیق توی زمین بود، ولی این پروژه نصف کار رها شد. در مقابل روس‌ها پروژه خودشونو به اسم کولا کلید زدن. حفاری در سرزمین یخی. محل حفاری منطقه‌ای بود دور افتاده در شمال غربی روسیه، در نزدیکی مرز نروژ. یه جای سرد و بیروح به اسم شبه جزیره کولا. تو سال 1970 شروع کردن. هدفشون علمی بود. بررسی لایه‌های زمین، کشف منابع معدنی و مطالعه لرزه‌نگاری. مهندس‌ها بدون توقف تا سالها حفاری کردند. دماش به 180 درجه سانتیگراد رسید، اما اونا باز ادامه دادن. در نهایت به عمق 12 کیلومتر و 262 متر رسیدن. برای مقایسه باید بگم کوه اورست حدود 8 کیلومتر و 848 متره. یعنی اونا زمین رو تا عمق 1.5 برابر ارتفاع اورست سوراخ کردن. این چاه هنوز هم رکورددار عمیق‌ترین سوراخ ساخته شده به دست انسانه. ولی خب از یه جایی به بعد اتفاقات عجیبی شروع شد. دانشمندا انتظار نداشتن دما اینقدر بالا بره. اونا پیش بینی می‌کردن دمای زمین در اون عمق حدود 100 تا 120 درجه باشه. ولی خب وقتی دما از 180 درجه گذشت همه شوکه شدن. گرمایی بود که ابزارها رو ذوب می‌کرد. برنامه‌ریزی‌ها رو به هم می‌ریخت و خیلی‌ها رو ترسون. بعضیا حتی گفتن شاید واقعاً داریم به جهنم نزدیک میشیم. اما بعدها صداها شروع شد. یکی از پربحث‌ترین قسمت‌های این داستان مربوط به همون صداهایی که ادعا میشه از داخل چاه شنیده شد. داستان از این قراره. تیمی از دانشمندای دستگاه صوتی رو داخل چاه فرستادن برای ثبت صدای حرکت سنگ‌ها و لرزه‌ها. اما وقتی فایل ضبط شده رو گوش دادن چیز دیگه‌ای شنیدن. صدایی شبیه جیغ و ناله، صداهایی که شبیه صدای انسان بود. انگار هزاران نفر دارن زجر میکشن، فریاد میزنن و کمک میخوان. یه فایل صوتی هم هست که تو اینترنت معروفه به اسم Sounds from Hell. خیلی ها میگن همینه، همون صدایی که توی اون پروژه ضبط شد. اگه جرأت داری توی گوگل یا یوتیوب سرچش کن. افسانه به دنیا پخش شد. این داستان توسط یه مجری رادیویی آمریکایی به اسم آرث بل معروف شد. تو برنامه شبانه خودش این صداها رو پخش کرد. اون برنامه مخصوص موضوعات ترسناک، ماورایی و افسانه‌ای بود. همین باعث شد افسانه دروازه جهنم جهانی بشه.
از اون روز به بعد صدها نفر گفتن این صداها واقعیه. بعضیا گفتن اون منطقه نفرین شده است. حتی شایعه شد که بعضی از مهندس‌ها بعد از شنیدن صداها دیوونه شدن یا استعفا دادن و دیگه هیچ وقت درباره پروژه حرف نزدن. اما علم چه جوابی داره؟ دانشمندا میگن صداهایی که شنیده شد کاملا قابل توضیحن. مثلا فشار شدید سنگ‌ها روی هم باعث تولید صدایی میشه که ممکنه شبیه ناله باشه. خود فایل صوتی ممکنه ساختگی باشه. مورد بعدی اینه که توی اون عمق بازتاب‌های صوتی میتونه هر چیزی رو تغییر بده. خیلی از کارشناسا گفتن اون صدا صرفاً یه داستان فیک بوده برای سرگرمی یا ترسوندن مردم. ولی واقعاً چرا هنوز این افسانه زنده است؟ با اینکه خیلی باور دارن اینا فقط یه شایعه است. هنوزم دروازه جهنم یکی از ترسناکترین تئوری‌های توی دنیاست. چون ما آدما ذاتاً عاشق راز و رمزیم. ماجراهایی که ترکیب علم و وحشت باشن برامون جذابتر از واقعیت‌های سادن. الان اون چاه کجاست؟ جالبه بدونی پروژه در سال 1992 به خاطر مشکلات مالی و گرمای زیاد متوقف شد. بعدش کل مجموعه تعطیل شد. و الان در اون نقطه فقط یه دریچه فلزی جوش خورده هست که روش خاک ریختن و بستنش. میگن حتی نزدیک شدن بهش هم باعث ترس محلی‌های اون اطراف میشه. آیا چاه کولا واقعاً به جهنم راه داشت؟ آیا اون صداها واقعی بودن یا همش یه شوخی بزرگ جهانیه؟ شاید هیچ وقت نفهمیم. اما یه چیز قطعیه، این داستان یکی از پرراز و رمزترین ماجراهاییه که بشر تا حالا ساخته. ترکیبی از علم، افسانه، ترس، کنجکاوی و شاید یه ذره هم حقیقت. حالا تو بگو نظر تو چیه؟ به نظر جهنم واقعیه؟ آیا واقعاً یه جای زیر پای ماست؟ یا این فقط یه داستان برای ترسوندن کنجکاوهایی مثل من و توه؟ نظرتو حتما توی کامنت برامون بنویس.